20 سال هر 4 بار هم قهرمان شد و استرالیا هم به علاوه شایستگی هایی که داشت به مقام نایب قهرمانی اکتفا کرد. خسته نباشید میگم مزه شما و همینطور همه کارشناسانی که در این بحث ما رو همراهی کردن. از آقای مؤسس شروع کنیم. آقای یوسف ایزوفی من تبریک بگم به هر دو تیم به خاطر فوتبالی که فراتر از سطح آسیا بود. آقای میرزایی ضمن گزارششون روی مسئله خیلی مهمی تاکید داشتن که ژاپن در رقابت‌های کوپا آمریکا شرکت خواهد کرد. ما وقتی صحبت از فراتر از آسیا، فراتر از سطح آسیا می‌کنیم، یه نمونهشه. تیم ژاپن وقتی که در مقابل تیم‌های مثل پاراگوئه، شیلی، آرژانتین، برزیل قرار می‌گیره، مسلمه که در یه سطح بالاتر بازی خواهد کرد. این تجربه بازی ژاپن از بازی‌های بین‌المللیش، با اینکه میانگین سنی بالای این تیم نداره، یکی از برنامه‌ریزی‌های سعیه که فدراسیون فوتبال کشور انجام داده. بسیار عالی. پیروانی من فکر میکنم که عوامل متعددی تاثیر گذاشت بر این قهرمانی ژاپن، ولی تو این بازی اگر بخوایم مهمترینش رو مثال بزنیم، عملکرد مربی این تیم بود، زاکرانی بود که بهترین تصمیم رو گرفت موقعی که خط دفاعی این تیم در مقابل توپای هوایی مشکل داشت. آوردن بازیکن قد بلند که ایماماسا بود خیلی خوب توپای هوایی زد و به هر حال تعویضی که انجام داد تعویضی طلایی بود، نشون داد که چقدر ارزیابی خوبی داشته نسبت به تیم خودش و تیم حریف و تعویضی که چقدر تاثیرگذار بود در نتیجه بازی. گل خیلی زیبایی بود، شادیش از اونم زیباتر بود، این خیلی منحصر به فرد بود. روی گل یه توضیح داریم، یعنی واقعا روی یک تقریبا خیلی از کارهای دو تیم به خصوص در وقت اضافه که رفتیم روی ضد حملات و تغییر سریع دفاع به حمله از هر دو تیم رخ داد و گل هم تقریبا یه همچین حالتی داشت ولی خیلی زیبا زده شد. آقای ماست من امیدوارم که تصویر گل رو داشته باشیم. بله حتما، گل نمونه همکاری ترکیبی سه بازیکن بود که نقش در حقیقت دفاع چپ نیمه اول که تبدیل به هافبک چپ شد ناگاموتو، بله ناگاموتو نقش اساسی داشت همونجوری که شماره 5 که تو بسان و این بی‌تفاوتی دفاع راست استرالیا در ضمن سانتر کاملا مشخصه که یا از خستگی یا از عدم سرعت کافیه که نتونستین جلوگیری کنه از سانتر. آقای یوسفی باید از سانترا جلوگیری کرد، نه به دنبال مقابله در داخل محوطه جریمه بود. این جلوگیری از سانترا واقعا برای خیلی از تیم‌ها یک مسئله خیلی مهمه که یک اشتباه باعث میشه که تیم استرالیایی که دو موقعیت تک به تک و کیول اومد از دست داد این بازی رو از دست داد. یه مسئله خیلی دیگه هم خیلی مهمه آقای یوسفی، مربی تیم استرالیا تصمیم گرفت که بدون دو بازیکن اصلیش در نوک حمله یعنی کیول و کهیل به بازی ادامه بده. هر دو اینا تعویض شدن. درسته کروز موقعیتی برای گل داشت ولی من تعجب کردم که در نیمه دوم وقت اضافی در حقیقت سیستم تیم تغییر پیدا کرد، 4-5-1 شد. تنها با کروز در نوک حمله بازی میکردن که یه مقدار از توان حمله استرالیا رو گرفته بود. البته اول آقای مرادی راجع به ایرماتوف هم شب فوق‌العاده‌ای رو سپری کرد. جناب آقای مرادی شانس داره که بازیش گره نمیخوره یا نه نوع ادارش و کنترلش باعث میشه که بازی خیلی مشکل نشه؟ اتفاقا خیلی هم میگفتن که آقای ایرماتوف یکی از شانساشونه که در محبت‌های جریمه خیلی اتفاق نمیفته. ما در این بازی همونطور که جناب میزایی فرمودن برخورد توپ به دست خیلی داشتیم، دو تا صحنه داشتیم در نیمه اول. من اعتقاد دارم که ایشون فوق العاده قضاوت کرد، به جز یکی دو مورد خطا رو دروازه‌بان در وقت 15 دقیقه دوم من فکر کنم عالی کار کردن، به خصوص کار عالی کمک داور در دقیقه 48 که توپی که از خط دروازه رد نشده بود، این نشان از تمرکز و جایگیری خوب کمک داور می‌رسونه. من اعتقاد دارم فاکتورهایی که برای داور باشه در نظر بگیریم، جایگیری، آمادگی بدنی، کنترل مسابقه است، مدیریت به جا استفاده و درست استفاده کردن از کارت‌های زردشه، تمام این فاکتورها رو این داور نشون داد که بیخود نیست، یکی از داوران به نام و به حق دنیا در سال 2010 قرار گرفته در جایگاه دوم. ازم خیلی خوش استیله. بله ازم رنگ رخسارش خبر از سر زمین هم میده. یه جورایی جوان‌ترین داور جام جهانی هم بوده، جوان‌ترین داور امروز که از سال 1934 در بازی افتتاحیه جام جهانی سود زده. فکر می‌کنم همه آمارا به نفع اونه. امروز هم که فینال سود زد. یعنی ظاهرش گل زدن که همون چیزی که نشون میده همون هم عملکردش هم به همون خوبی هست. آقای منزک خیلی طعنه‌آمیز نبود. کره‌ای‌ها با اینکه با ژاپن خیلی دشمنی هم دارن ولی تو فینال تاثیرگذار بودن و یه بازیکن میتونن ادعا بکنن که یه بازیکن کره‌ای گل هم زده. آره ترسیم کردین قصه رو.
بله بسیار. من فکر می‌کنم که صحنه عجیبی بود، یعنی اون لحظه که لی به زمین مسابقه اومد شاید خوشبین‌ترین هواداره کشور ژاپن هم فکر نمی‌کرد که این بازیکن که یه کره‌ای هست بیاد گل بزنه، اونم چه گلی که اولین گل ملیش هم بود در فینال هم بزنه، اونم به وقت اضافه. همیشه هم تعدیلشون هم شاید راضی نباشن، یعنی اتفاق افتاد کره‌ای‌ها میتونن همچین ادعایی داشته باشن. به هر حال شما بیننده عزیزی که با ما همراه بودید و هستید، در واقع اونایی که پیروزی ژاپن رو پیش بینی کرده بودن و قهرمانی ژاپن رو در قرعه کشی ما شرکت داده میشن و تشکر میکنیم از همراهی شما. نه امشب در طول رقابت های جام ملت های آسیا از طریق پیام کوتاهی که میفرستادید به برنامه، جوایز یه بهانه بود برای اینکه حضور شما رو اون با اون اس ام اس ها و پیامک ها حضور شما رو و نفس گرم شما رو در کنار خودمون حس کنیم، که این یک قوت قلبیه برای برنامه سازانی که در کنار شما بودن، برنامه سازان فوتبال برتر، عوامل تولید و فنی استودیو 14 که بعضی وقتا حوصله‌شون هم سر رفت، اعصابشون هم خورد شد، خیلی خسته می‌شدن، حساب کتاب نداره، وقت اضافه داره، پنالتی داره، یه شب تا 2 صبح در خدمتشون بودیم. به هر حال خیلی‌ها دست به دست هم دادن که ما بتونیم این بازی‌ها رو تقدیم حضورتون بکنیم. آیه مؤسس آقای پیروانی، یک درس خیلی عمده‌ای که می‌تونیم هایلایت شده در واقع پررنگ از این بازی ها بگیریم برای فوتبال آسیا و برای فوتبال خودمون چی آقای مؤسس؟ بدون تردید به نظر من تدارکات برای این بازی هاست. ژاپن فراموش نکنه قبل از آمدن به این بازی ها آقای یوسفی با تیم آرژانتین بازی که آرژانتین شکست بود وقتی که وارد این بازی ها شد. وقتی شما در اون سطح بازی، درسته که بازی دوستانه بوده، ولی وقتی در اون سطح از رقابت ها به رقابت های آسیایی میایید، مسلما با اعتماد به نفس خیلی زیادی بازی میکنید. نکات تاکتیکی فنی خیلی زیاده، من فکر کنم خارج از این برنامه است، ولی فرصتی بود بین برنامه آقای یوسفی با دوست خوب آقای پیروانی صحبت میکردیم. من فکر کنم دو مهاجم تا زمانی که البته مائده بازی میکرد، دو مهاجم نوک تیم ژاپن یک مسیر، یه راه، یه تفکر تازه رو امشب به نمایش گذاشتن که دو مهاجم میتونه یکی از مهاجمین به عنوان یه هافبک در حقیقت در حفظ توپ، در باز کردن بازی، در به دست آوردن مجدد توپ نقش داشته باشه. و مائده مرتب سعی میکرد بین لوکاس نیل و آگونوفسکی خودش قرار بده که جایگیری این دو نفر، این دو بازیکن، یعنی هاندا به عنوان مهاجم دوم و مائده به عنوان مهاجم اول، به نظر من مثال زدن این بود. در مقابل بازی دو مهاجمی توی استرالیا به نظر من خیلی قابل پیش بینی بود. درست ضربات سریع میزدن ولی آنچنان تاثیری نداشت. آمار رو LCD وسط هم میدید، من از این دور نمیبینم استرالیا چقدر دویده، ژاپنیا چقدر دویدن. آها اینجا الان 153 کیلومتر برای ژاپن، 149 تا 4 کیلومتر ژاپنیا بیشتر دویدن. بعضی تشکیک میکردن روی این آمار، حالا نمیدونم متوسط دویدنشون هم سرعتشون هم 6.5 کیلومتر در ساعت و 6.6 برای تیم ژاپن بود. واقعی هست آقای مؤسس؟ بعضی دوستان میگفتن یه ضریبی رو حالا به صورت شیطنت‌آمیزی برای اینکه سطح فوتبال آسیا به اروپا و فوتبال اول جهان نزدیک باشه، یه ضریبی رو در واقع در نظر گرفتن، یه مقدار حالا بیشتر از حد واقعی. نظر خود شما چیه؟ بابت این شرکت کره ای هستش که آنالیز این بازی ها رو انجام داده. در تایید صحبت شما، عده زیاد از کارشناسان اونجا موافق نبودن. آها. با این نوع با میزان دوندگی بله که سخت میشه، با این آمارایی که به دست آمده فکر کنم یه مقدار بعضی جا احساس میکردم از جام جهانی هم مثلا حتی بازیکن ها من فکر کنم مقداری آمارا بالا بود، ولی بازم من اینو به طور 100% نمیتونم خدمت شما عرض کنم. آی پیروانی، دقیقا نمیشه به صورت 100% تایید کرد، ولی با توجه به اینکه آماری که نشون میداد گهگاه برای بعضی از بازیکنان بیش از 14 کیلومتر اعلام میشد میزان دوندگیشون و مقایسه میکردیم رو با جام جهانی، این با فیزیولوژی ورزشی سنخیت نداره به این صورت که یک فوتبالیست بیاد بیش از 14 کیلومتر و درصد تمام بازیکنان، اکثر بازیکنان بالای 11 کیلومتر و گهگاه نشون میداد که بازیکنان بودن 14 کیلومتر و این من فکر میکنم که نظر شخصی است، حالا خیلی نمیتونه دقیق باشه.